انتظار نداشته باشی کسی ازتون تعریف بکنه. این یک نقصه. اگر تعریفم کردن مشغول به استغفار باش، چون تعریف ها و القاب هرچی بالاتر میره تو ضعیفتر میشی، به خطر نزدیکتر میشی. وقتی که تعریفت میکنن مشغول استغفار باش. و رفعنا لک ذکرک. میدونی چه چیزی نام انسان رو بلند میکنه؟ نام نیکو از عمل نیکوست. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم برویند جوز جو. طلاب سال سوم متوسطه که این مرحله رو تمام کردن، نه اینکه علم رو تمام کردن، نه اینکه فارغ التحصیل شدن، سه تا تشکر باید بکنن. اولیش از الله، همون تشکری که گفتم تشکر دوم از خیرین باید بکنن. طلاب مدرسه امام شافعی سال سوم متوسطه چطوری میخوان از خیرینی که این مکان پاک برای رشد فکریشان، رشد روانی و روحیشان، رشد اخلاقیشون، موقعیت اجتماعیشون، وقتی عالم بشه موقعیت اجتماعی پیدا میکنه در آینده، برای سعادتشون، برای آخرتشون، برای ایمانشون، برای تقواشون، برای حفظ آبروشون. اگه اینجا نبودی یه معتاد بودی خوب بود. همه جا معتاد هست، تو عوض هم هست. شاید از کنار مدرسه هم رد بشن. شما طلاب عزیزی که 5 سال تو این فضایی که خیرینه عوض، این افتخار و این توفیق از خدا پیدا کردن از جانب الله که این مدرسه مبارک رو بنا بکنن و هزینه پرداخت بکنن و امکاناتی فراهم بکنن که این مدرسه پایدار بماند. الان شما یک مرحله از مراحل علمی رو پشت سر گذاشتی. 5 سال چه حرفی دارید به این خیرین بزرگوار عوضی بزنید؟ چطوری میخواید ازشون تشکر بکنید؟ برادر خیر عوض، از شما تشکر میکنیم که این محل، این مدرسه، این امکانات، این فرصت برای عالم شدن ما، متقی شدن ما، خوب شدن ما فراهم کردید. به نظر شما این تشکر از اهل عوض، از خیرین عوض و مردم عوض، این تشکر نیست؟ اگر به همین بسنده بکنید بعد برید اونجا دنبال کار و زندگی و همه چی رو رها بکنید، من به بچه‌های عزیزم هم گفتم تو جلسه خصوصی که اون لقمه هایی که اینجا خوردید زقوم میشه از بیت المال. منتی سر شما نیست، کسی قرار نشده منت بگذاره.
او به خاطر نجات خودش از آتش جهنم مالشو داره هدفدار میکنه و به خیر وارد میکنه. ولی دو مرحله مقدمات و متوسطه بخونید، حداقل 5 میلیون تومان هزینه برای یک نفر شده. چطوری میخواد از خیری که تو این 5 سال 5 میلیون تومان برای هر نفر شما هزینه کرده تشکر بکنید؟ تنها راه تشکر از این خیر این که یک مصلح اجتماعی بشید، یک دعوتگر بشید، یک مربی که دارای نفوذ معنوی در جامعه هست باشید، نسل آینده رو تربیت بکنید. اونی که اینجا هزینه کرده خیر، اینی که مربی تربیت بشه با مالش و جامعه انسانی و اسلامی رو تربیت بکنه. اگر در غیر این صورت تو باشی که از این امکانات خیریه‌ای استفاده کردید، تو تشکر نکردید از خیر، تو خیر رو ناراضی کردید، دلخور کردید. تو دهنی بهش زدید. شاید هم راه خیر رو مسدود بکنید. تو دیگه وقتی خیر دید که طلاب میخورن و میخوابن و این همه هزینه میشه براشون، بعد میرن بیرون عاطل و باطل میگردن، از خیر کردن هم منصرف میشن. چه بسا عدم تشکر واقعی شما از خیر سبب بشه که خیر هم منحرف بشه. خیر هم مایوس بشه. ولی اگر همه شما ضیاعی شدید، خیرین ما چند برابر میشن. کسانی که خیرم نبودن میان خیر میشن، میگن فلانی خرج مدرسه دینی امام شافعی رو داد، هزینه مالی کرد، مدرسه درست کرد، امکانات مادی مدرسه رو فراهم کرد، از هر تومنش، از هر ریالش یک ضیاعی درست شد. ما هم بریم همین کار بکنیم. اگر از این همه پول خیر 4 تا سوسول درست بشه، بی تقوا درست بشه، بی تعهد درست بشه، بی مسئولیت درست بشه، بی بنده‌وار درست بشه، پناه خدا. ولی قطعا اینطور نخواهد شد مگر کسی که دیگه نظر خدا ازش برگشته باشه. اگر نظر خدا ازت بر بگرده، تو دانشگاه مدینه هم بخونید. من نمیخوام مثال بزنم چون منم میترسم. یه درسی مادر بزرگم به من داد و مادرم خدا رحمتشون بکنه، مردگان ما و شما همه. من تنها پسر خانواده بودم. شب که میشد دیگه مادر بزرگم بود و مادرم و کوچکتر از هم بودم، همه دیگه رفته بودن خانه خودشون. قبل از اینکه مدینه برم، چراغا رو که خاموش میکردیم تو اتاق، من وسط مادر بزرگم و مادرم میخوابیدن. تا سرشون میگذاشتم میگفتن خدایا نظر تو بر نگردد. من نمیفهمیدم، بچه بودم، این چیه؟ خدایا نظر تو بر نگردد. کار هر شبشون بود. مادر بزرگ شما و مادرای شما و پدرای شما همینو میگن. بعد که رفتم مدینه، توفیقی حاصل شد، درس خوندیم. الان فهمیدم که نظر تو بر نگردد یعنی چی.
خیلی ها عالم شدن، نظر خدا ازشون برگشت. خیلی ها تاجر و توانمند شدن، نظر خدا ازشون برگشت. ما فکر میکنیم نظر خدا از فقیر و جاهل برگشته. کسانی هستن که مکتب نرفتن، شب که میشه قرآن بلد نیست، روخانی قرآن بلد نیست، حروف نمیشناسه، شب یک جز قرآن ورق میزنه، دست رو خط قرآن میکشه، نگاه میکنه، اشکش جاری میشه، میخوابه. وقتی میمیره شهاده با وضو میمیره، رو به قبله، شهاده هم به زبانش میاد. اما خیلی ها عالم شدن، مدینه رفتن، دانشگاه اسلامی رفتن، موقعیت پیدا کردن، بعد ذلیل شدن، بعد نظر خدا ازشون برگشت، بعد با پست و مقام خودشونو فروختن، بعد دچار وسواس شدن، بعد لغزش پیدا کردن. یه دستگیری داشته باشید، خدایا نظر تو بر نگردد. اگه بر بگرده من از روی صندلی میفتم. منظورم این صندلی نیست. آدم از روی صندلی بیفته، پاش خورد بشه صندلی، دوباره میتونه. صندلی مؤمنین تو دلهای مؤمنینه. محبت مؤمنین تو دل علماست و محبت علمای واقعی تو دل مردمه و مؤمنینه. و صحابه به نمایش گذاشتن محبت را، صفا و صمیمیت را، دوستی را، اخوت را، برادری را. شما طلاب عزیزی که 5 سال اینجا بودید، با توفیق خدا اینجا بودید. این توفیق رو چطوری میخواید تشکر بکنید، شکر بکنید؟